که هر عسکر امریکایی یک برنامه مشخص برای ویران کردن افغانستان داره. الکی دموکراسی، نمیدونم آزادی، صلح، امنیت تو این 9 سال بدتر شده. وطن ما کاروانسرای هم نیست، میدان جنگ هم نیست. یک مملکت است با مردم واقعی. Just like many other Afghan children, Shahrzad Akbar spent her childhood in war and refuge from one city to another. Her childhood memories are not so sweet. The war in Afghanistan made life for her family impossible, and accordingly, they all migrated to neighboring Pakistan. Ismail Akbar, the father of the family, is a writer and researcher, while his wife, the mother of the family, a teacher. Akbar lost many of his writings, which were his main assets in the war. بسیار تجربه تلخ بود که یک باره زندگی آرام شاد بود، جنگ شد و بلاک در گرفت، خانه در گرفت، زنا همسایه ما کشته شدن، بچه که همسایه ما دکاندار بود او کشته شد. همه چیز تغییر کرد یک دفعگی بر من اون خاطری بسیار روشن به یادم است که ما چه قسم دو زیر زمینی می بودیم. وقتی که می‌خواستیم که مثلا دق می آوردیم، باز بر مادر هر دقیقه میگفتیم که مادر من مثلا تشناب میرم یا مادر من چیز است گودیم مانده در بالا، به خاطر که دو زیر زمینی دلتنگ میشدیم. مادر مجبور بود ما را بیرون بیاره بالا، بیاره در اون جنگ. باز که پای خود بیرون می‌آمدیم صدای راکت میشنیم چیخ پس داخل بود. یعنی چیزی که ما در زندگی خود از دست دادیم دلم جگرخون میشم بگم بدیم به همون یاد داشته است. Their family makes ends meet in Pakistan through teaching. Their eldest daughter Shahrzad too opts for teaching just like her mother and father. The days of their life in Pakistan is tough and arduous for them, as indeed that's the story for all war refugees. Their prime wish is repatriation. من خواهرم زبیده بعد کم کم نورجانم شروع کرد. پدرم درس میداد، مادرم درس میداد. در اون خانه که درس میدادیم به اونجا کورس بود. شاگردا پرده پس می‌ذارن خانه ما بود. این طرف پرده کورس بود. Following the 9/11 attacks and the US invasion of Afghanistan, which marked the end of Taliban rule, Akbar's family were among the first to repatriate most ebulliently, only to find out that their home and all that they had left behind had been utterly destroyed during the war. برق نبود، گاز نبود، شیشه شکستگی بود. در کوچه دختر زن حسنا نبود، مردم کلی که میترسن. — 17-year-old Shahrzad, who works these days to contribute to the family's livelihood, decides to study at the University of Kabul. She passes the entrance exam and sits for philosophy and sociology. همیشه خودم تصور میکنم که پشت پیانو شتیم تالار پر از مردم است، باز من مینوازم. من کل چیزی که دوست دارم بسیار کم تلاش میکنم به اون برسم. به نظرم یا وقت نیست یا یک تنبل هستم. اگر نه یعنی چیزای ناممکن نیست. بسیار امکاناتش هست. پس چرا فلسفه خوندی؟ فلسفه من انتخاب علوم اجتماعی بود به تصوری که من جامعه شناسی خواندم. ولی وقتی که من پانتون کابل دیدم رشته جامعه شناسی ندارم. به خاطر که باید جامعه شناسی بخونم باید برم فلسفه رو بخونم. یعنی به خاطر 2 درس جامعه شناسی ما 6 درس فلسفه میخونم. The University of Kabul is Afghanistan's largest university, with a long history dating back to 1931. The university was used as a seminary for a period of time, but up to 3 decades ago, this used to be a reputable establishment in the region. Following the outbreak of a series of civil wars, the educational quality and status of this university was ill-fated. Today, just as many other hopeful youths, Shahrzad matriculates in the University of Kabul. از ما وقتی سوال نکنید نگه سنفیم شاید، ولی من وقتی از پیش فانتون رد میشم بسیار زیاد پشیمان میشم که چرا یک نیم سال من درس خواندم.
از این خاطر یک استاد ما بود که سالی هم درس میده که من بسیار زیاد صنفایش دوست داشتم، خودش دوست داشتم. کسی شما نمیشنم، صدایتان نمیفهم. Shahrzad and some of her friends form a group at the university to pursue certain educational and academic ideals and objectives. بسیار انقلابی بودم، فکر میکنم کل دانشگاه ما میتونیم تغییر بدیم. همراه دوست ما صرف که شما میشناسین جز یک گروپ جوانا شدیم و بسیار تجربه را آزار دادن در دانشگاه. بسیار برخورد بد کرد با من که سفر هند تو به خاطر چی بود و تو به خاطر عیاشی رفته بودی و پول مردم افغانستان مصرف میکنی. ما جوان و پرشور بودم و بسیار به عصبانیت جواب دادم. As the years go by, the economy and security deteriorate, and the educational conditions of the university not at all meet the expectations of Shahrzad and her friends. امید به چیز نداریم، همه چیز را بس میپنداریم، همه چیز پوچ میپنداریم. باید یک الگو انتخاب کنیم، به هر شکلی که میشه الگو باید انتخاب کنیم، هر قسم که میشه باید الگو. من فکر میکنم تا حد زیاد سیستم دانشگاه و مشکلات محیطی ما تاثیر گذاشته سر بی‌تفاوتی جوانا. یعنی تا حد گناه خودشان هم است که بی‌تفاوت شدن. اینکه بی‌تفاوتیشان از دلزدگی از کارهای صنفی و جمعی شاید، چون یک کار صنفی واقعی به گفته پدرم کم وجود داشته، همیشه به سیاست کشان داشته. حالا اینا فکر میکنن که ما یک کار که جمع شیم چند نفر دوره هم حتما کار سیاسی و کار سیاسی چون نتیجه خوب شنیدن هیچ علاقه ندارن. The view that the students of the University of Kabul subscribe to is that they must influence their social circumstances, just as many student movements around the world play this role. مثلا چطور در فرانسه یا حتی در نزدیکتر با ما ایران یا حتی در هند جنبش‌های دانشجویی تاثیر گذاشتن سر سیاست یک کشور. از این خاطر خواستای خود محدود کنیم به خواستای صنفی. ما دانشجویان یا محصلین به عنوان یک صنف چی خواسته داریم؟ درس خوب می‌خوایم، حسابدهی می‌خوایم، سیستم نمره‌دهی شفاف می‌خوایم، سیستم امتحانات شفاف می‌خوایم، احترام می‌خوایم، عدم تبعیض جنسی می‌خوایم، عدم تبعیض قومی و زبانی می‌خوایم. وقتی که ما سر این مسائل متمرکز شدیم کار شروع کردیم، بسیار چی دیدیم؟ بسیار آزار دیدیم، بسیار بی‌حرمتی و توهین و فشار دیدیم و من کم کم خسته میشدم. یعنی واقعا برای من مشکل است که از این جنگ کردن آمادگیش ندارم. ما میخوایم که درس بخونم، من فقط میخوام یک معسل باشم. من نمیخوام که من نمیتونم که تمام پانتون کابل تغییر بدم. Despite Shahrzad's great interest to further her education, she decides to quit the university as she feels that her expectations are not met by the establishment. She chooses to work, yet work is not in much congruence with her expectations either. یک سال کار کردم برای خانواده. بدترین خاطره کارم چی بود؟ کار باید بفهم. یک محصول ملل متحد که مخصوص زناست، در زنا کار میکنه. یک کار کردم. از چیزی که ملل متحد است بیزار شدم. هنوزم من دوست ندارم به ملل متحد کار کنم. به خاطر هم یک ماه کار. یک خانم هندی گرچه هم کار بود. ولی برخورد که اینا میکنن با ما بسیار مرا میرنجا. فکر میکنم من یک انسان خب افغان درجه دوم مثلا در مؤسسات کاری خارجی دیگه نه. من هیچ عادت نداشتم که درجه دوم با من برخورد شد. در خاطر که استاد باش و احترام شو بازدخانه هر جای کار به عنوان یک دختر کار میکنن بسیار احترام شو قدر شو. اینجا که مرا درجه دوم میدید این سنه کرد خودشم هیچ سواد نداشت احمد بسیار زور میداد. مثلا موبایلش من روشن میکردم، ایمیل تایپ کردم میداد من برش سند میکردم. ایمیل روان کردن نه کسی که در خارج کلامش اینترنت استفادهش درست یاد نداشت. یعنی اینا همین بی‌سوادترین آدم‌ها یک دوجه برشون کار پیدا نمیشد به افغانستان. Shahrzad strives to get an admission from a university abroad. Right now, she has to make a decision, as she knows that studying at the University of Kabul would get her nowhere. نمیفهم شاید یک نوع چی باشه، یک نوع فرار باشه. نه خودم میخوایم فرار کنم، خسته شدیم، آدم کم تحمل هستم، یک زندگی راحت اروپایی به علاقمند هستم که کلی چیز منظم باشه، موتر هر وقت برسه، جنگ نباشه، بم نباشه، چهار طرف آدمای گوشر نبینم. چون ندیدن خودش هم یک نوع بر آدم خوب است. وقتی میبینی رنج میبری، شاید یک نوع تمایل به فرار باشه و این بد است. وقتی که من اینجا هستم مجبور هستم بر خانواده کار کنم و کار کم نیمه وقت یا کار هر کاری کنم اینقدر خسته میشم که بازیگه درس خواندن نمیتونم، بدل خود کتاب خواندن مطالعه سیستماتیک نمیتونم منظم کنم. فکر میکنم اگه اونجا برم تمام روز درس بخونم، در یک سیستم باشم، در یک روشمند درس خواندم.
خداحافظ عمه جان. With the hope to study in a prestigious university, she eventually leaves Afghanistan, having managed to get the admission with great perseverance. رفتم نیویورک. اولین بارم بود که به امریکا میرفتم و نیویورک بزرگ و پر سر صدا و بسیار متفاوت از کابل است. فکر میکنم روزها یا حتی هفته‌های اول در حیرت زدگی و در کشف گذشت و بعد آهسته آهسته به محیط عادت کردم. حالا شهر کابل هم دیگه یک رودخانه داره. دریا، اینجا برش میگه دریا. As Ahmad returns to his family in Afghanistan after years of refuge, he sees a Kabul categorically different from the scene he held in his mind. The good news is that their home wasn't damaged even a tiny bit amidst all the demolition. They restart their life in metropolitan Kabul with all its hustle and bustle. Ahmad did some of his studies outside Afghanistan and went to high school in Kabul during the Taliban years. هیچی نبود واقعا، یعنی گورستان بود اینجا، هیچی نمیتونستی پیدا کنی اینجا، نه تلویزیونی بود نه برقی بود، نه. واقعا زمانی که ما آمدیم اینجا یعنی که پاتو گذاشتی توی قبرستانی که هیچی نیست. خودت فکر کن ببین چجوری بوده دیگه وقتی برق نباشه، نه تلویزیونی باشه، نه رادیو، فقط رادیو بود. چرا رادیو رو باتری مینداختن مردم گوش میدادن. Once the Taliban are ousted, Ahmad sits for the entrance exam of the University of Kabul, hoping that the education status improves. He too passes and enrolls in sociology and philosophy. سال اول خیلی عالی بود. همون ترم اول مثلا ترم اول رو میرفتیم با چه شوق و ذوقی. من اصلا یادم یه روزای اولی که جمعه میومد بعد من اصلا خودمو میخوردم که چرا جمعه هست. میگفتم کاش جمعه نباشه اصلا، امروز هم بریم دانشگاه. چون واقعا علاقه داشتیم. خب برای کنکور خیلی خونده بودیم، میرفتیم اونجا مثلا حالا جامعه شناسی و فلسفه دیگه میرفتیم بخون فلان اینا. ولی یه چند وقتی که رد شد بعد دیگه این استادا رو دیدیم دیگه، چه وضع استادا، نمیدونم رفتارشون، درسشون. بعد یواش یواش دلمون رو زد. ولی دانشگاه کابل تو نمیدونی آخه آدمو بی سواد میکنه. خیلی جالبه نه؟ واقعا همینطوریه. The social conditions have worried and upset the majority of students like Ahmad and Shahrzad. ما کشورهای عقب نگه داشته شده هستیم، نه کشورهای عقب مانده. اینو ما واقعا قبول دارم. بذار یک سیگار بگیریم. ببخشید سیگرت داری؟ ما واقعا راه خروجی ندارم از این وضعیتی که داره بیرون شه. و نظر من اولین چیزی که ما باید درست کنیم از لحاظ فرهنگی باید مملکت ما رو بسازیم. بنیان‌های آموزش پرورش رو باید بسیار قوی کنیم تا ای که باز برسیم به بعضی چیزای دیگه. Shahrzad is studying in a girls' university in the United States. Her arrival in this different society was together with problems galore in the very first days. از یک طرف احساس اندوه میکنم به خاطر که از خانواده دور بودم، قضاوتم نبود. امرای عمو تا که با هم کنار آمدیم نگران بودم که از من خوشش نبیاید. مطمئن نبودم که میتونم اعتماد کنم، میتونم باز باشم امرای اینا. آیا اینا مرا کمک خواد کردن یا ای که مرا توهین خواد کردن به خاطر لهجه‌ام یا به خاطر از دینم یا به خاطر ملیتم یا فقط به این خاطر که خوشم نمیاد از من. Just like other Afghans, Shahrzad didn't know much about the Americans in her homeland, so she spent the early days of her presence in America
discovering the people. از یک طرف رابطه افغانستان امریکا یک رابطه مشکل است برای بسیار افغان‌ها مثل ما. از یک طرف ما به حمایتشان ضرورت داریم، از یک طرف زیاد خوش ما نمیاد که اینا رهبر و بادار ما باشن. از این خاطر یک رابطه عجیب غریب است و وقتی که در خود امریکا زندگی میکنه بیشتر متوجه این رابطه میشه. وقتی که مثلا میشنیدیم که سربازای امریکایی کدام عروسی را بمباران کردن یا کدام قریه را، بسیار خشمگین میشدم و حتی سر خودم خشمگین میشدم که چرا برای کشور درس میخوان. While studying at the university, Ahmad became more and more interested in music and poetry. He currently has a book about to be published. سلام علیکم. مصطفی چه میکنه این بازیکن؟ خسته در صحرا مثال باد در مسیر من یه چند وقتیه دارم هایکو کار میکنم. البته خب در فارسی میشه شعر کوتاه فارسی دیگه. رو هایکو در افغانستان خیلی کم کار شده، یا اصلا بگم کار نشده. اصلا نمیشه گفت کار نشده، ولی خب کار کردن. یکی دو سه نفر هم بیشتر قوی نیستن. مجموعی هم که میخوام بدم بیرون هایکوه، همه شعراش هایکوه. مرگ آخرین شوخی خدا با انسان هست. A few years have passed since Shahrzad's arrival in America. Meanwhile, Ahmad is still continuing the major at the University of Kabul, which Shahrzad forsook. این پولایی که اومده الان اینجا همش دولت همه رو مصرف نکرده. اینی که خودت هم میدونی، هم دارن میدونن. 70%ش شاید هم بیشتر کمتر، نمیدونم، فکر کنم بیشترشو خودمون کسایی که پول دادن مصرف کردن. بعد حالا اومدن دارن میگن که ما مثلا 40 میلیارد دلار کمک کردیم به افغانستان که بره پیشرفت کنه. خب خیر، کدوم 40 میلیارد دلار شما به ما کمک کردین؟ شما که از این 40 میلیارد دلار مثلا تقریبا 30 میلیارد دلار رو دوباره برگردوندین تو کشورهای خودتون. Today, Shahrzad returns to Kabul after a few years. She states that her gravest memories of the University of Kabul in those days were to do with ethnic issues. در خانواده ما مسائل قومی و مذهبی گپا اصلا مطرح نبود. در خانواده ما تفاوت مرد و زن مطرح نبود. من رفتم به دانشگاه، یک محیطی که به شدت مرد سالار بود و یک محیطی که متاسفانه بسیار مسائل قومی ها داشتش. برای من میگفتم مثلا 100,000 فرق داره، من میگفتم چی فرق داره؟ هیچ متوجه نمیشدم. یا مردم میگفتن تو کدام قوم هستی؟ من میگفتم یعنی چی؟ منظور چیست که چی؟ یا میگفتن تو یک دختر هستی، تو نباید تو گپ بزنی یا این کارا کنی و من ایران میماندم. As she stays in America, Shahrzad builds another impression about the presence of the Americans in Afghanistan. Quite to her surprise, she learns that the American public know very little about her homeland. و معمولا دیدشان است که بسیار یک جای وحشتناک است، یک جای بسیار سخت است، یک جایی است که مشکل است زندگی کننده و یک جای مرگبار است. زنها بسیار زندگی وحشتناک دارند و برشان بسیار عجیب است که بشنوند که از زندگی واقعی بشنوند. عکس‌های خوارمان نشان میدادم، عکس‌های خانواده را نشان میدادم و عکس عروسی‌ها اینا را. برشان عجیب بود، برشان جالب بود بسیار. این کشور اونا آمدن که نجات بدن. نمیخواین بگن که این کشور پیش از ما تاریخ داشت، پیش از ما فرهنگ داشت، پیش از ما ادبیات داشت. یعنی به فایده سیاستمداران نیست که یک تصویر مثبت از افغانستان ارائه کنن، به خاطر که باز جنگ توجیه کردن نمیتونن و مصالح نظامی رو توجیه کردن نمیتونن. ما انسانایی هستیم که اهداف والا داریم، یک شیوه زندگی داریم، یک فرهنگ داریم و مثل انسانای برابر کمک از اونها رو پذیرفتیم و این کمک هیچ وقت نمیتونه یک نتیجه خوب داشته باشه تا وقتی که تصور امریکایی ما در مورد ما رو به عنوان انسانای برابر نپذیرن. هیچ وقت نمیتونن که درست کمک کنن. Ahmad is currently doing the last leg of his studies at the university. His views on Afghanistan and its social conditions have changed over the years. اینا اومدن یه شایعی رو بین مردم ما پخش کردن، بین افغانی، که شما وحشین و اگر ما نباشیم شما میزنین میکشین همدیگه رو. درسته؟ اگه ما نباشیم طالبان میاد پدرتون رو در میاره. خلاصه یعنی که ما حتما باید باشیم اینجا وگرنه شما میخورین همدیگه رو.
در وطن ما مشکلات بود، طالبا بودن و بدترین رژیم دنیا طالبا هستند، ولی یک جنگ به این وسط و به این دامنی کال است نبود. شما این جنگ شروع کردین، خودتان جنگ شروع کردین برادر، خودتان خلاص کنین. ما چرا باید جواب بدیم؟ نه؟ این چه رقم است که تو یک جای میری جنگ شروع میکنی، باز روز بعد میگی من خسته شدم دلم نگرفت من خیزم میرم خانم. نه، اترکایی نمیشه. وطن ما کاروانسرای هم نیست، میدان جنگ هم نیست. یک مملکت است با مردم واقعی که زندگی‌های واقعی دارن، که در تاثیر قرار گرفتن زندگی‌هایشان. هیچ چی که نخوایم ما 9 سال دیگه میخوایم تا برگردیم به اون زمانی که شما تازه با پی 52 اومده بودین و اینجا کلی آدم کشتین. من زیاد طرفدار بودن خارجی هم نیستم. فکر میکنم تا وقتی که ما خود افغانا ما خودمون بیدار نشیم و مسئولیت نگیریم بودن خارجی در اینجا زیاد فایده نمیکنه. الان که دیگه بحث خارج شدن آمریکایی‌ها و انگلیسی‌ها و نیروهای خارجی از افغانستان. آمریکا مینو کرده پیراهن عثمان، هر جایی که میشه علمش میکنه، هر جایی که مثلا میبینه که به یکم مثلا اوضاع یه جوری دیگه است میگه آقا ما میخوایم بریم بیرون، بعد دوباره همه میگن نه تو رو خدا نریم بیرون. مملکت به گند کشیده میشه. One of Shahzad's classmates is the daughter of an American soldier fighting in Afghanistan. This juxtaposition drives her to adopt a new image of American troops and their families. یعنی وقتی که من میبینم عسکرای آمریکایی را در سرک، حالا من میتونم که فراتر از سپر آهنی تانک بگذارم و آدم درون از را ببینم. این آدم یک خانم داره، یک دختر داره، خانمش حمل داره، دخترکش مکتب میره. تصمیم او عسکر آمریکایی که در این جست نمیگیره، تصمیم یک کس که در کاخ سفیدش نمیگیره. و این عسکر آمریکایی از فقیرترین مردم آمریکاست که مجبور شده بیا عسکری کنه. اگر این امکانات مالی می‌داشت، این دانشگاه می‌بود، یا انجینیر می‌بود، حالا دکتر می‌بود، حالا حقوقدان می‌بود، حالا در بیرون کار می‌کرد، از خانواده خود حمایت می‌کرد و مجبور نبود از نیویورک برای، مجبور نبود از شیکاگو برای. و این که برای عسکرم کلش ترس است. این که در اینجا می‌گرده، این هر لحظه فکر می‌کنه درخت و بوته و خاک و دیواری مملکت دشمنش است و می‌خواین را بکشن. ما که دختر یک عسکر درس خواندیم، فکر می‌کنم مردم تصورشون نیست که اینا خود رنگشون به ما میمونه، نه زبانشان به ما میمونه، نه لباسشان به ما میمونه، نه برخوردشان به ما میمونه. کلانکار هستن، میخوان از ما دور باشن، از ما میترسن، اما بدگمان هستن. ما چرا نسبت به اینا خوشبین باشیم؟ به وطن ما آمدن بدون اجازه، این طرف و طرف میرن، میخوان چپک کنن، میخوان خراب کنن، میخوان کل چیز از بین ببرن. خدا به خاطر نفت آمدن یا به خاطر نه، اینطور فکر میکنن. فکر میکنم که هر عسکر آمریکایی یک برنامه مشخص برای ویران کردن افغانستان داره، در حالی که نیست. 9 years have passed since the establishment of the new government in Afghanistan. Nevertheless, as the anticipated changes have not been in place, the majority of the Afghan society is extensively disillusioned, to the extent that the number of those supporting the Taliban's return to power and actually joining them is increasing. الکی دموکراسی، نمیدونم آزادی، صلح، امنیت تو این 9 سال بدتر شده. درست امنیت بدتر شده، میگن نمیدونم محو خشونت علیه زنان، خب بدتر شده. نمیدونم محو کشت مواد مخدر، نمیدونم بدتر شده. چه مستقیم چه غیر مستقیم. من فکر میکنم که باید بین طالبان و آمریکایی ارتباطی باشه، حالا از طریق ISI پاکستان باید باشه، یا ای که خب بالاخره از طریق خود اونا باشه. انگلیسی هم همینطور. حالا از این چیزایی که من میگم چیزایی نیست که مثلا یه رازی باشه که من فقط کشف کرده باشم، یا یه چیزی باشه که بله من فکر کرده باشم و نمیدونم خودم یه تحلیل رسیده باشم و اینا. نه اینطور نیست، اینو همه میدونن. Despite all that happened, Ahmad wants to graduate from the University of Kabul, whatever the price may be. Just like many others, he is unhappy with the circumstances, but he is about to graduate anyway. He has decided to write a novel based on his days at the university and all that he experienced there. میخوام مثل خالد حسینی که یه رمان راجع به موقعیت کمونیست‌ها، موقعیت زمان طالبای افغانستان یه رمان نوشت، همین بادبادک باز.
فیلمم درست شد. اونجوری میخوام یه رمان بنویسم از وضعیت 4 سال دانشگاهی که بودم و قبل از دانشگاه و در جریانی که وارد دانشگاه میشدم و بعد من میدونم که من تنها اینطوری نبودم، صدها و صدها و صدها دانشجوی دیگه مثل من اون زجرایی رو که من کشیدم تو دانشگاه کابل کشیدن.